امشب در 24 فراخوان انجمن خانواده‌های کشته شدگان پرواز PS 752 برای تجمعات جهانی در 8 ژانویه. همزمان افزایش درخواست‌ها در پارلمان آلمان برای قرار دادن سپاه پاسداران در فهرست تروریستی این کشور و اتحادیه اروپا. احتمال برکناری فرمانده نیروی انتظامی در ایران اینترنشنال پیشتر از توبیخ حسین اشتری توسط علی خامنه‌ای خبر داده بود. تایید حکم اعدام محمد مهدی کرمی و محمد حسینی. حکم اعدام 3 معترض دیگه در پرونده روح الله اجمان نقض شد. و خط و نشان تازه نتانیاهو برای تهران. نخست وزیر جدید اسرائیل میگه برای مقابله با ایران منتظر کشورهای دیگر نمیمونه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران از تیراندازی به یکی از اعضای سپاه محمد رسول الله تهران خبر داده. به نوشته این خبرگزاری قاسم فتح اللهی در مقابل خانش و به ضرب 4 گلوله کشته شده. این خبری است که کمی پیشتر خبرگزاری فارس گفته. فارس نوشته فتح اللهی فرمانده پایگاه بسیج سارالله مسجد امام سجاد در محله مختاری هم بوده. همکارم کیان امانی از استودیوی دیگر ما به ما پیوسته با جزئیات بیشتر. چه میدونیم کیان؟ فرداد، همونطور که اشاره کردی این فرمانده سپاه گفته میشه که در مقابل منزلش احتمالاً در منطقه خانی‌آباد در جنوب تهران هدف 4 گلوله قرار گرفته. گفته میشه که شبانه تیراندازی شده به او. طی ساعات گذشته به بیمارستان منتقلش کردن اما به نظر میاد که کشته شده. اعلام مرگ او رسما اعلام شده. اولین بار خبرگزاری فارس بود اعلام کرد. گفته شد که این پاسدار سپاه کشته شده و بعد از اون تصنیم و خبرگزاری‌های نزدیک به حکومت دیگه خبر رو منتشر کردن. هنوز جزئیات بیشتری ازش نیامده، فقط یک عکس منتشر شده. اما گفته میشه که این فرمانده سپاه پیش از این هم فرمانده پایگاه بسیج سارالله مسجد امام سجاد بوده در محله مختاری که محله مختاری هم گفت در خانی‌آباد قرار داره. منتظریم که اخبار بیشتری بیاد، اما گفته میشه که در واقع این سپاه محمد رسول الله تهران بزرگ که این آقای فتح اللهی هم عضوش بوده، یک یگان نظامی از زیر مجموعه‌های سپاه پاسداران که در واقع میشه گفتش به عنوان سپاه تحت امر هم شناخته میشه و در سال 87 به وجود اومده از ادغام بسیج و چند تا نهاد زیر مجموعه دیگه سپاه. به نظر میاد همین دلیلی بوده که او از بسیج منتقل شده به سپاه و در اونجا داشته سالها فعالیت میکرده. من منتظر اطلاعات بیشتر هستم. هنوز اخبار دیگه منتشر نشده. همچنان دارم جستجو میکنم ببینم که چه منتشر میشه. با تو میتونم بعداً دوباره به اشتراک بذارم. ممنونم از تو کیان. همونطور که اشاره کردی طبیعتاً تا این لحظه هنوز مشخص نیستش که چه کسی یا کسانی پشت این ترور هستن. ندیدم که کسی مسئولیتش رو قبول کرده باشه. انگشت اتهام رو هم حتی رسانه‌های حکومتی متوجه یک فرد یا دولت خاصی تا اینجا نکردن. اما میدونیم که ایران با حوادث این چنینی خیلی هم ناآشنا نیست. فقط یک نکته رو بذار اشاره کنم. من الان در توییتر و شبکه‌های اجتماعی داشتم دنبال اطلاعات میگشتم ببینم انتشار یافته یا نه. نکته‌ای که بهش برخوردم اینه که برخی از کاربران اشاره کردن که کشته شدن این فرمانده سپاه همزمان با 3مین سالگرد کشته شدن قاسم سلیمانی بی ربط شاید نباشه. هر دوی اینها قاسم نام دارن. برخی کاربران اشاره کردن که شاید انتخاب او عمدی بوده و شاید میخواستن ضربه‌ای بزنن به طور مشخص به یکی دیگر از فرمانده‌های سپاه در 3مین سالگرد کشته شدن قاسم سلیمانی. بحث و گمان و حدس و حدیث زیاد هستش ولی هنوز اطلاعات زیادی از شیوه کشته شدن یا چگونگی یا اطلاعات بیشتری از این تیراندازی به این فرمانده سپاه منتشر نشده هنوز. خبر مهمی است کیان، میدونم که دنبال میکنی. اگر تازه بیننده‌های ما به ما پیوستن دوباره تکرار بکنم خبر فوری که ساعتی پیش خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران منتشر کرد مبنی بر اینکه یکی از اعضای سپاه پاسداران جمهوری اسلامی انقلاب اسلامی به نام قاسم فتح اللهی پاسدار سپاه محمد رسول الله تهران بزرگ
هدف 4 گلوله قرار گرفته و کشته شده. جزئیات بیشتری هنوز نمیدونیم، ولی به محضی که به دستمون برسه حتما شما رو در جریان قرار میدیم. ممنونم از توکیان امانی. فعلا. خبرگزاری برنا از رسانه‌های وابسته به دولت ایران خبر داده که دوران فرماندهی حسین اشتری بر نیروی انتظامی به زودی پایان پیدا می‌کنه و فرمانده جدیدی معرفی خواهد شد. برنا این خبر رو بر اساس شنیده‌ها منتشر کرده. پیش از این ایران اینترنشنال در خبری اختصاصی از قول منبعی آگاه خبر داده بود که علی خامنه‌ای حسین اشتری فرمانده نیروی انتظامی رو به خاطر نقش ناکارآمدش در ماه‌های گذشته با لحنی تند توبیخ کرده. یک منبع در داخل نیروی انتظامی به ایران اینترنشنال گفته بود بحران روحی شدید به صفوف پلیس سرایت کرده. منابع ایران اینترنشنال گفته بودند علاوه بر خامنه‌ای تمامی مقامات بلندپایه حکومت از جمله فرماندهان سپاه پاسداران در تلاش بودند که اشتری رو تنها مقصر آغاز نارامی‌ها و ناکامی در سرکوب معرفی کنند. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر امور ایران از نیویورک با ما. آقای محمدی، چه تصویری این به ما میده از شرایط سیاسی و امنیتی در بالاترین رده‌های جمهوری اسلامی الان؟ تصویر بسیار روشنی است که ماشین سرکوب خوب عمل نمی‌کنه. آقای خامنه‌ای از عملکرد سازمان سرکوب راضی نیست. خیلی هم مشخص هست، هر کسی که 4 ماه گذشته حوادث ایران رو دنبال کرده باشه میبینه که 3 ماه و نیم هست که مردم در خیابان‌ها هستند، مرتب اعلام میکنند که رفع و رجوع کردن، جمع کردن خیابون‌ها رو. اما داستان ادامه داره. در همین هفته گذشته شاهد 2 تجمع نسبتاً قابل توجه بودیم ما. یکی در خیابان‌های زاهدان که در عرض یک بولوار بزرگ شاید 10,000 هزار نفر رو شما در خیابان میبینید دارن حرکت میکنن، یا در سمیرم یک صف بسیار بزرگی از جمعیت رو که به سوی آرامستان در حال حرکت هست. هر مقامی آقای خامنه‌ای از اینها انتظار داره که سریعتر اینها رو جمع کنن. هر کس در دنیا این تصاویر رو ببینه، اینا نشان دهنده این هست که این رژیم داره سقوط میکنه و نمیتوانند با این رژیم ببندند، نمیتونن باش همکاری کنن، نمیتونن بهش اعتماد کنن. طبیعی است که آقای خامنه‌ای در چنین شرایطی این افراد رو عوض میکنه. آقای محمدی، همزمان برنا یک خبر دیگری هم منتشر کرده و مدعی شده که احتمال انتصاب رادان به عنوان فرمانده انتظامی کشور وجود داره. کارنامه او رو میدونیم. چه تصویری میشه داشت از آینده وضعیت نیروی انتظامی با انتخاب یا انتصاب او؟ آقای رادان سابقه چندان کارآمد و روشنی نداره. یک فرماندهی به نظر من ضعیف‌تری است نسبت به آقای اشتری. اما آنچه که این تغییر به ما میگه اینه که صف نیروها، صف فرماندهانی رو که آقای خامنه‌ای میتونه بهشون اعتماد داشته باشه، این صف داره هر روز کوچکتر و کوچکتر میشه و فرماندهان مورد اعتماد آقای خامنه‌ای دارن یک به یک منقضی میشن. برکناری اینها در واقع به معنای منقضی شدن این تعداد افرادی است که آقای خامنه‌ای در حلقه نزدیک خودش میبینه. نکته دوم این که تغییر در چنین شرایطی چاره نیست. در همین هفته به خاطر نرخ ارز آمدن و رئیس کل بانک مرکزی رو عوض کردن، اما این تغییری در شرایط ایجاد نمیکنه، پول ملی رو قدرت نمیبخشه. تغییر فرمانده نیروی انتظامی نشان دهنده بی‌ثباتی است، نشان دهنده ثبات نیست. در متن خبر هم اومده بود که دورش تموم شده. فرمانده نیروی انتظامی مثل اعضای شورای نگهبان یا رئیس سازمان صدا و سیما اینها دوره خاصی ندارن، میتونن چندین سال حضور داشته باشن. تغییر اینها اصولاً به نفع نظام نیست. به نظر من تحت شرایط ویژه و ناچاری و استیصال هست که آقای خامنه‌ای داره این تغییرات رو به وجود میاره. ممنونم از شما. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر امور ایران از نیویورک. در آستانه سومین سالگرد شلیک موشک‌های سپاه پاسداران جمهوری اسلامی به هواپیمای مسافربری اوکراینی، انجمن خانواده‌های کشته شدگان پرواز PS752 خواستار پیوستن مردم به تجمعاتی شده که به این مناسبت برگزار میشن. این انجمن در حساب توییتریش نوشته عدالت پیروز میشه و از ایرانیان در سراسر جهان خواسته در سومین سالگرد جنایت سرنگون کردن پرواز PS752 و در همراهی با انقلاب ایران روز یکشنبه 8 ژانویه یعنی 18 دی ماه به تجمعات در سراسر دنیا بپیوندند.
در همین حال درخواست‌ها در آلمان از جمله از سوی شماری از نمایندگان پارلمان برای قرار دادن سپاه در فهرست تروریستی کشور و اتحادیه اروپا افزایش پیدا کرده. رنات آلت، نماینده حزب دموکرات‌های آزاد در پارلمان آلمان، گفته سپاه پاسداران باید فوراً یک سازمان تروریستی اعلام بشه. پیشتر هم روزنامه تلگراف گزارش داده که دولت بریتانیا احتمالاً در هفته‌های آینده سپاه پاسداران رو تروریستی اعلام میکنه. علیرضا آخوندی عضو پارلمان سوئد اینجا در استودیو با ماست. آقای آخوندی، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. میدونم که سفری طولانی داشتید در آمریکای شمالی، به اون سفر خواهم پرداخت، اما اول میخوام در مورد این اقدامات جدید در اروپا ازتون بپرسم برای در فهرست تروریستی قرار دادن سپاه پاسداران. چه فکر میکنید در موردش و فکر میکنید چقدر میتونه نتیجه بخش باشه؟ از نتیجه بندی شروع بکنیم. کلیدیه، خیلی مهمه. من با هم مقایسه میکنم با یه درختی که 43 سال ریشه های زیادی زده و ما بتونیم این ریشه ها رو بسوزونیم که کلیدش تروریست لیست کردن سپاه پاسداران جمهوری اسلامیه، نزدیکتر به مقصدمون خواهیم شد و من مطمئنم که این اتفاق در هفته‌های آینده خواهد افتاد. فکر می‌کنید نتیجه عملیش هست؟ فرض بکنید همین الان پارلمان شما در سوئد، پارلمان آلمان، اتحادیه اروپا سپاه پاسداران رو سازمانی تروریستی اعلام بکنن، فرداش، هفته بعدش، یک ماه بعد چه اتفاقی میفته؟ واسه فرداش، هفته بعد و یک ماه بعدش هم برنامه‌ریزی هست و به اجرا خواهد گذاشت که بتونیم که این سازمان رو ضعیفتر بکنیم. راه حلش هم ثبت کردن پولایی که دارن که بتونیم ثبتشون بکنیم. همین کاری که اتفاقی که افتاد با اولیگارکای روسی و وقتی تونستیم که جلوگیری بکنیم که پول نداشته باشن لشکر 20 میلیونی رو تو ایران سپورت بکنن و کانالایی که بتونن پولشوری بکنن و کارهای دیگه انجام بدن جلوگیری بشه، این ریشه از بین خواهند رو رفت و میتونیم این درخت رو جاش بلند کنیم. میدونم که الان در آمریکای شمالی با بسیاری از چهره‌های سیاسی ایرانی اپوزیسیون اکثرا دیدار کردید. در یکی دو هفته اخیر به خصوص حرفایی از ائتلاف زده میشه بین اپوزیسیون عمده جمهوری اسلامی. چطور یافتید دیدار با اونها رو؟ چه تصویری دارید الان از اپوزیسیون جمهوری اسلامی در بیرون از کشور؟ یه تصویر خیلی خوب مثبت دارم. یکی از قصد از این سفر که چالش های خیلی زیادی داشته، مخصوصا لوجستیکی، به خاطر ایام کریسمس بوده. خب مریضیای پیش میاد، هواپیمایی کنسل میشه، لوجستیکی خیلی مشکل بوده. ولی خب میتونم بگم که جمع‌بندی که انجام بدم اینه که نتیجه خیلی مثبتی بوده، دیدارهای خیلی خوبی بوده، با اشخاص یه نفر دو نفرم نه، تعداد زیاد بوده و من فکر میکنم که این همبستگی و همگامی که نیاز بین اروپا که من دارم الان صحبتاشو تو آمریکا دارم انجام میدم و اتفاقاتی اشخاصی که سرشناس هستند تو آمریکا و کانادا و موفق هم هستند که ما اینا رو بتونیم همراه و همگام بکنیم که به مقصدمون راحت‌تر و زودتر برسیم. فکر میکنید این ائتلاف یا اتحاد اونقدر جدی داره شکل میگیره که دولت‌های غربی که بالاخره شما هم در پارلمان سوئد هستید، بیشتر با طرز فکر اونها آشنا هستید، که این اپوزیسیون رو جدی بگیرن و فکر میکنن که خیلی خوب اگر اتفاقی در ایران بیفته یک اپوزیسیون جدی در بیرون از ایران دست کم وجود داره؟ شغل من سیاست، تو سیاست بار اومدم و ما کانکشن های نتورک های ارتباطایی که داریم تو تمام اروپا، تو تمام دولت هایی که هستش، تو پارلمان های مختلف، این خیلی چیز خیلی مثبتیه که من اینو پیشنهادایی دادم که این کارهایی که باید انجام بشیم با اشخاص مهم که نشون بدیم که ما همگام بودن و همراه بودن خیلی میتونه چیز مثبت و مفیدی باشه تو این جنبش و تو این انقلابی که مردم شجاع ایران اینیشییت کردن و دارن جلو میبرن و من مطمئنم که ما حالا اسمش ائتلاف باشه یا اسمش همگامی باشه، کوردینیشن باشه، این به جا خواهد اومد و ما رو خیلی نزدیکتر به مقصدمون میبره.
اشاره کردم که میدونم با بسیاری از چهره‌های شناخته شده در آمریکای شمالی، چه در کانادا و چه اینجا در ایالات متحده ملاقات کردید. اگر بخواید بگید در این دیدارها نقطه قوت اصلی اونها و نقطه ضعفشون رو چه دیدید، چه می‌خواهید بگید؟ نقطه قوت که زیاده. من خیلی این شادی و که دوست دارن به مقصد برسن خیلی چیز زیباییه و به شخص من خیلی انرژی زیادی میده که هممون داریم سخت و سفت داریم کار میکنیم، زحمت بکشیم که به مقصدمون برسیم و هیچ رد لاینز هایی وجود بین این اشخاص نداره. رد لاینز همیشه تو سیاست وجود داره، خطوط قرمز، ولی خب بین این اشخاص مهم وجود نداره و همه میخوان که ما همگام و همیار باشیم تو این سفری که داریم میریم. این واسه من یه چیز خیلی مهمه، به خاطر اینکه یه چیزی که میخوام بهش تاکید بکنم اینه که اعتماد یه چیز خیلی مهمیه تو تشکیل دادن که راههایی که باید انجام بدیم. متاسفانه اعتماد یه چیزیه که تو جامعه ایران و بین این ایرانی تبارا کمتر از تو اروپا و تو غرب وجود داره و این سفر من باعث شد که درک من در مورد اتفاقایی که تو آمریکای شمالی داره میفته بیشتر بشه و درک این اشخاص مهمی که من اینجا دیدم، درکشون در کارهایی که ما تو اروپا داریم انجام میدیم بیشتر بشه و خیلی اتفاقای خیلی خوبی افتاد آقای فرداد که منو خیلی امیدوار و دلگرم میکنه. پس غیر مستقیم اگر در واقع به اون بخش دوم سوالم جواب داده باشید که نقطه ضعف رو چه میدیدید، این نبود اعتماد کافی بوده که فکر میکنید الان داره بهتر میشه وضعیتش؟ نه، من کمبود اعتماد و ضعف نمیبینم. یه قسمت راهی که داریم، بخاطر راهی که داریم ما داریم تاریخ مینویسیم. مردم ایران دارن تاریخ مینویسن و ما همگامی و همیاری که داریم میکنیم اینه که کمک باشیم تو این تاریخ نوشتن و یه چیز زیبا، یه کشور زیبا با اون شرایط عالی که تو این کشور هست که بتونیم همگام و همیارشون باشیم که به مقصدشون برسن و اینو من ضعف نمیبینم. ولی تو راهمون چالش های زیادی خواهیم دید، یعنی راحت نیستش این راهی که تاریخ نوشتن و اینا رو ما با کنار هم به هم کمک میکنیم و به مقصد میرسیم. مطمئن باشید ما به مقصدمون میرسیم. این بحث اعتماد بین دولت‌های غربی و بسیاری از ایرانی‌ها هم وجود داره. بعضی از ایرانی‌ها میدونم که به دولت‌های غربی به طور خاص شاید دولت‌های اروپایی با تردید نگاه میکنن، چون از یک طرف میبینن که آره در پارلمان‌های اروپایی بعضی‌ها از جمله خود شما و همکارانتون حمایت میکنن از اعتراضات در ایران، ولی بعد از طرف دیگر میبینن که مقامات اروپایی با مقامات جمهوری اسلامی همچنان تبادل نظر میکنن، با هم عکس میگیرن، تجارت برقرار هست، سفارت‌ها برقرار هست. حالا نمیدونم شما با حضور سفرا موافق هستید یا نه، بهش میپردازیم. چطور میبینید نقشی رو که اروپایی‌ها الان دارن بازی میکنن؟ آیا یک تغییر روی کرد میبینید شما اونجا در استکهلم یا نه؟ یه تغییرات کوچیک میشه دید، ولی هر چیزی راهی داره. این راه هم یه خوبی که داره، ما شغل ما تو اروپا بچه‌هایی که پارلمان هست، ما این فریم ورکی که هستش تو اروپا رو کاملا بلدیم و میدونیم که چجوری رفتار بکنیم، چه قدمایی رو برداریم که بتونیم به اون نتیجه که دلمون میخواد برسه. واسه همین این قوت رو میتونم از صمیم قلب بگم که این همراهی که بین اروپا و آمریکای شمالی داره به هم وصله میشه، این میتونه واقعا به نتیجه برسه. به خاطر اینکه یکی از دلایلی که تا حالا این اتفاقا نیفتاده به دلیل اینکه این فریم ورک که تو اروپا هستش که ما نمایندگان پارلمان که شغلمون سیاسته این کارا رو باید انجام بدیم، این تا حالا وجود نداشته و این پازل پیس نیازه که ما بتونیم به مقصدمون برسیم. آقای آخوندی اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنیم، ولی فکر میکنم این نقشی که جمهوری اسلامی در اوکراین بازی کرده یک شتابی ایجاد کرده در واکنش اروپایی ها در مقابل جمهوری اسلامی. بله و ما هم از این قضیه خیلی خوب استفاده کردیم، به خاطر اینکه بتونیم به اروپا تو اون شرایط سختی که اروپا هست با انرژی کرایسیس، تورم و جنگی که تو اوکراین هست، یه کانفلیکتی که دوره
از اروپا رو بهش نزدیک بکنیم و وصله بدیم و نشون بدیم که اتفاقاتی که تو ایران میفته خیلی هم به شما کشورهای اروپایی ربط داره و شما باید اینو ببینید، این ربطشو. و ما خیلی کارا کردیم که بتونیم این وصله ها رو بزنیم که این دیده بشه، وگرنه از اولش هم معلوم نبود این وصله ها. تاریخ جمهوری اسلامی گره خورده به گروگانگیری. از همون اول گروگانگیری دیپلمات‌های آمریکایی 444 روز در ایران شاید بخشی از سرنوشت جمهوری اسلامی را از اون موقع به بعد رقم زد و هنوز هم ادامه داره. میدونیم شهروندای دو تابعیتی از جمله اروپایی‌ها در ایران بازداشت هستند و همیشه جمهوری اسلامی از اونها به عنوان ابزاری برای امتیازگیری و چانه‌زنی سیاسی استفاده کرده. فکر می‌کنید چقدر همچنان این کارتی که جمهوری اسلامی 43 ساله داره بازی می‌کنه برش داره در اروپا؟ ببین همه چی برش داره در اروپا. تاکتیک‌های مختلف جمهوری اسلامی داره استفاده میکنه. از اول این جریان هم داره استفاده میکنه، تست میکنه تاکتیک‌های مختلف و ما هم از این تاکتیک‌ها رو میبینیم، درک میکنیم و مهره‌های خودمون، کارت‌های خودمون رو دونه به دونه بر اساس اون اتفاقاتی که میفته میذاریم رو میز. و این بازی خوندن جمهوری اسلامی اینو ما میبینیم، درک میکنیم. شما چون خودتون ایرانی تبار هستید شاید دقیق تر ببینید. فکر میکنید واقعا همکاران شما چه در پارلمان سوئد چه در پارلمان‌های دیگر اروپایی هم واقعا این تصویر روشن رو از رفتار جمهوری اسلامی دارن، یا بعضی اوقات میگن که یک حکومتی دردسر داره بهش کاری نداشته باشیم ولش بکنیم؟ میتونن همچین کانکلوشنی رو بهش برسن، ولی خوبی این قضیه اینه که ما یه تعداد زیادی هستیم، 20 نفر 30 نفر از حزب‌های مختلف، از ایدئولوژی‌های مختلف که نفوذایی داریم، نفوذهای خاص خودمون رو داریم تو دولت‌های چیز که ما قشنگ میتونیم دوزاری چه خیلی‌ها رو بندازیم که چرا این اتفاق داره میفته، به چه دلیل و راه حلش چیه. این یه پازل پیس خیلی مهمیه که قبلا نبود ولی الان هست. با دولت مردان سوئدی که صحبت میکنید که مطمئنم میکنید، فکر میکنید که چقدر این ذهنیت الان در اروپا وجود داره و آماده هست که میدونید چیه، شاید واقعا بعد از نزدیک به نیم قرن یک ایران دیگر رو بشه تجربه کرد؟ اگه تا حالا جا نیافتاده تا چند هفته دیگه جا میفته. من اینو به شما قول میدم که تا چند هفته دیگه برنامه‌ای که به اجرا میرسه خیلی مسائل جا میندازه، روشن میکنه، یه شفافیت خاصی به برنامه‌ها و صحبت‌هایی که تا الان شده پشت پرده رو میشه نتیجهشو دید. یک خوشبینی خاصی میبینم در صحبتاتون، احتمالاً بخشش نتیجه سفرتون به آمریکای شمالی بوده. فکر میکنید که چقدر این خوشبینی احتمالاً رنگ عمل هم به خودش میبینه؟ تو این شرایط الان موقع استراحت نیست. من شب کریسمس پسر کوچولومو گذاشتم خونه با گریه، بعد اومدم اینجا به خاطر که الان شرایطیه که باید کار کرد، باید زحمت کشید، وقت تعطیلات گرفتن نیست و این موقعیت رو ما داریم به نفع احسن داریم ازش استفاده میکنیم که به مقصدمون برسیم. سپاسگزارم از شما علیرضا آخوندی، عضو پارلمان سوئد، اینجا در استودیوی ما در واشنگتن دی سی. مرسی. مراسم 40 مهران بصیرتوانا در روستای سندبالا در فومن برگزار شد. آقای بصیرتوانا روز 25 آبان از سوی فرمانده سپاه سومسرا و از فاصله نزدیک مورد اصابت گلوله قرار گرفت و 3 روز بعد در بیمارستانی در رشت جان باخت. او به دلیل مداخله و کمک به زن میانسالی که از سوی نیروهای امنیتی مورد ضرب و جرح قرار گرفته بود کشته شد و پیکرش در شرایطی به شدت امنیتی به خاک سپرده شد.
دیوان عالی ایران حکم اعدام محمد مهدی کرمی و محمد حسینی رو تایید کرده. این دو شهروند معترض به اتهام مداخله در قتل یک بسیجی به نام روح الله عجمیان در دادگاه بدوی به اعدام محکوم شده بودند. در این پرونده 15 متهم وجود داره که هیچ کدوم از اونها از حق داشتن وکیل تعیینی بهره مند نبودند و اغلبشون در معرض حکم اعدامن، از جمله 3 نوجوان زیر 18 سال. گوهر عشقی، مادر ستار بهشتی، در یک ویدیو خطاب به علی خامنه‌ای گفته یک روز خون جوانان طغیان میکنه و اون نابود خواهد شد. من به خامنه‌ای گفتم خون جوانان طغیان میکنه، نابود میشه. انشالله که نابود بشه، سرنگون بشه. هر وقت جمهوری اسلامی نابود بشه، برای دختران پسران کتلت میپزن. بر خامنه‌ای، مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر خامنه‌ای. دیروز هم حکم اعدام نوجوانی به نام محمد بروقنی به اتهام حمله به ساختمان فرمانداری پاکدشت از سوی دیوان عالی تایید شد. همینطور برای یک نوجوان نوشهری به اتهام آتش زدن کیوسک نیروی انتظامی حکم 2 بار اعدام صادر شده. ماهرخ غلام حسین پور همکارم در استودیو با ماست. ماهرخ، همینطور این تعداد احکام اعدام داره بیشتر و بیشتر میشه؟ بله فرداد، امروز این خبر منتشر شد که از بین 5 درخواست فرجام خواهی در پرونده روح الله عجمیان 3 تاشون پذیرفته شده که رسیدگی کنن، ولی حکم اعدام 2 تن از متهمان همونطور که خودت هم اسامیشو گفتی تایید شده. این ماجرا دقیقاً برمیگرده به روز 12 آبان ماه 40 نیکا شاکرمی در بهشت سکینه کمال شهر کرج که روح الله عجمیان کشته شد. بلافاصله 16 نفر، اول گفتن 16 نفر، بعد گفته شد 15 نفر به اتهام دست داشتن در این جریان بازداشت شدند و در دادگاه انقلاب استان رسیدگی به این پرونده شروع شد. همزمان برای 3 نوجوانی که در این جریان بازداشت شده بودند در دادگاه کیفری 1 استان که مسئول رسیدگی به جرایم کودکان و نوجوانان هست هم جلساتی برگزار شد و در دادگاه بدوی برای 5 نفر از این متهمان به اتهام محاربه و افساد فی الارض حکم اعدام صادر شد که از بین اینها اگر اشتباه نکنم 2 تا یا 3 تاشون زیر 18 سالن، درست؟ 3 نفر زیر 18 سال هستند. همین موضوع باعث شده که انتقادات خیلی زیادی متوجه روند رسیدگی به این پرونده بشه. در واقع روند رسیدگی این پرونده بین کاربران شبکه‌های اجتماعی، ناظران و حقوقدانان به عنوان نماد رسیدگی به پرونده معترضان ازش مثال زده میشه، به این دلیل که یک، صرف نظر از زمانی که به طور طبیعی برای اتهام قتل در ایران بین 2 تا 5 سال صرف رسیدگی به یک پرونده میشه، توجه کن که الان کمتر از 2 ماه هم از این ماجرا نگذشته و حتی حکم دادگاه فرجام خواهی و تجدید نظر هم معلوم شده. غیر از این موضوع انتخاب وکیل تعیینی و اختیاری هست، به خاطر که طبق قانون، همین قانون نیمبندی که ما در ایران داریم، حق انتخاب وکیل تعیینی و اختیاری حق طبیعی هر متهمی است. اما متاسفانه در جریان رسیدگی به این پرونده، یعنی شما اگر به عنوان قاضی یا ناظر یا نیروی رسیدگی کننده، هر نیرویی مانع حق انتخاب وکیل برای متهم بشید، میشه برای شما مجازات انتظامی تعیین کرد، یعنی میشه اون قاضی مجازات بشه. ولی برای این پرونده همونطور که خودت هم میدونی، محمد آقاسی در مصاحبه با اعتماد آنلاین گفت که قاضی پرونده اجازه رسیدگی و تنظیم وکالتنامه موکلش رو بهش نداده. توجیهشون هم این بوده، به خانواده هر 2 تای این متهم گفتن که پرونده بچه‌های شما مشمول ماده 48 آیین دادرسی کیفری میشه. ماده 48 آیین دادرسی کیفری به قاضی این حق رو میده که در بعضی پرونده‌های خاص در مرحله مقدماتی و در مرحله رسیدگی و تحقیقات اجازه ورود وکیل تعیینی و انتخابی نده. ولی دقت کن، این اتفاق در پرونده‌هایی هست که شما به طور علنی برگزارش نکرده باشید، توی تلویزیون اون رو به نمایش نگذاشته باشید، حکم صادر نشده باشه، حتی حکم دادگاه تجدید نظر هم صادر شده، ولی اجازه ورود وکیل تعیینی و انتخابی به این پرونده داده نشده. ماهرخ غلام حسین پور همکارم اینجا در استودیو، ممنونم.
روزنامه کانادایی گلوب اند میل در مقاله آینده سیاسی ایران رو در صورت سرنگونی حکومت جمهوری اسلامی در نتیجه اعتراضات فعلی تحلیل کرده. به گفته این مقاله با وجود شکاف‌ها در بدنه سپاه پاسداران به عنوان قدرتمندترین نهاد حامی نظام میتوان متصور شد در صورت فروپاشی جمهوری اسلامی بعضی از اعضای سپاه به معترضان بپیوندند و این اتفاق جایگزینی جمهوری اسلامی با یک سیستم دموکراتیک رو به چالش بکشه و حتی غیر ممکن بکنه. این مقاله میگه اعتراضات جاری در ایران رو جدی‌ترین تهدید برای جمهوری اسلامی از زمان انقلاب 57 میدونه. همکارم گلاره هان از استودیو دیگر ما به ما پیوسته همینجا در واشنگتن دی سی. گلاره بیشتر به ما بگو که چه میگه این مقاله؟ فرداد، همطور که اشاره کردی روزنامه کانادایی گلوب اند میل این مقاله رو به قلم پیتر جونز که در واقع استاد روابط بین الملل در دانشگاه اتاوا هست منتشر کرده. تیتر مناقشه برانگیزی داره. به طور مشخص میگه حتی در صورت فروپاشی نظام جمهوری اسلامی سخته که بخوایم متصور بشیم یک ایران دموکراتیک داشته باشیم. دلیلش چیه؟ دلیلش این هستش که آقای جونز معتقده که سپاه پاسداران نقش کلیدی در انقلاب ایران خواهد داشت، به این دلیل که با وجود اینکه تعداد نیروهای سپاه پاسداران از نیروهای ارتش به طور مثال کمتر هست، نیروهاش آموزش دیده تر هستند و یکی از بازیگران اقتصادی قدرتمند در ایران هستش. آقای جونز میگه الان نظام میدونه که چقدر محتاج به سپاه پاسداران هست، برای همین هم سفره پهن کرده و سران سپاه پاسداران از این سفره تناول میکنن بر اساس منافع خودشون و از سوی دیگه سران سپاه پاسداران هم به دلیل همسویی در واقع ایدئولوژیک و اقتصادی خودشون با نظام دارن حمایت میکنن از جمهوری اسلامی و در حال حاضر از منافع جمهوری اسلامی دارن حمایت میکنن. آقای جونز میگه این اما طولانی مدت نیست و باید متوجه انشعابات و اختلافات در ساختار در بدنی اصلی سپاه پاسداران و همینطور اختلافات بین سپاه پاسداران و نظام باشیم و جایی در صورت در روند تداوم اعتراضات بخشی از بدنی سپاه فرو خواهد ریخت و به معترضین خواهد پیوست و به عقیده آقای جونز اینجا اونجایی هستش که در واقع روند انقلاب با اون فسادی که در سپاه پاسداران و جمهوری اسلامی به عقیده آقای جونز جاری هست در حال حاضر ادغام میشه. آقای جونز میگه سران سپاه پاسداران به تلاش میکنن در رأس حرم قدرت بمونن، اینا تغییر ماهیت نمیدن بلکه شاکلشون تغییر میکنه و در این حریم در واقع این رأس حرم قدرت باقی خواهند بود. ممنونم. بعد و این همون جایی هستش که باعث میشه به عقیده ایشون ایران از دموکراسی فاصله بگیره، چون اساساً به عقیده اون این سران سپاه پاسداران تلاشی برای قدمی برای دموکراسی بر نخواهند داشت و به منافع شخصی خودشون میچسبن. نهایتاً در بخش دیگه از مقاله آقای جونز به روابط دیپلماتیک ایران در منطقه اشاره میکنه. میگه روابط به طور مشخص میتونیم بگیم روابط سیاسی ایران با اسرائیل بهتر خواهد شد، بهبود خواهد پیدا کرد و اون آغوش باز ایران که الان به روی چین و روسیه باز هست کم کم سرد خواهد شد و ایران در پی بهبود روابطش با اسرائیل روابط بهتری با غرب خواهد داشت. به بخش دیگه از مقاله هم به این اشاره میکنه که اما نمیتونیم تصور بکنیم که ایران از جاه طلبی های به گفته ایشون هسته‌ایش دست برداره. به این اشاره میکنه که در زمان شاه هم ایران داشت تلاش میکرد به تسلیحات هسته‌ای دست پیدا بکنه، بعد از انقلاب هم این تلاش ادامه پیدا کرد و نمیشه متصور شد در واقع بعد از پیروزی انقلاب 1401 هم ایران از این تلاش دست برداره. اما میگه که با توجه به این تجربه انزوای سیاسی در 40 اندی سال گذشته حتما صورت دیپلماتیک تری خواهد داشت، حتما در راستای توافق خواهد بود که به در واقع به نظر کشورهای غربی خوشایندتر بیاد این فعالیت‌های هسته‌ای.
آقای جونز یک مقایسه جالبی هم داره در مورد اختلافات و انشابات درون شاکله نظام و سپاه که میگه اتفاقی که در واقع این فروپاشی درونی که در شاکله سپاه و نظام اتفاق میفته شباهت داره با اون چیزی که در شوروی دیدیم و دیدیم که بسیاری از سران ارشد KGB یا همون کاگبه و بسیاری از نهادهای دولتی شوروی سابق هم در آستانه فروپاشی در واقع احزاب تغییر موضع دادن از احزاب کمونیسم به همون کپیتالیسم یا همون نظام سرمایه‌داری خود در واقع منتقل شدن، کم کم خودشون رو منتقل کردن. اینا تغییر ماهیت ندادن بلکه تغییر شکل دادن و در آخر هم به این اشاره میکنه که این رو اما میتونیم خوشبین باشیم که ملتی که در آتش آزادی‌های مدنی و آزادی‌های شخصی و حقوق اولیه خودش برای بیشتر از 40 سال بود حتما با این انقلاب میتونه آزادی سیاسی و مدنی بیشتری رو تجربه کنه و این انقلاب قطعا میتونه برای زنان یک عطر خوش آزادی رو به ارمغان بیاره. ممنونم از تو گلا ریحان، همکارم از استودیوی دیگر ما همینجا در واشنگتن. واکنش‌ها به مرگ مهدی زاره اشکزری، معترض 31 ساله و دانشجوی سابق دانشگاه بولونیا در رسانه‌ها به ویژه رسانه‌های ایتالیایی همچنان ادامه داره. در ویدیوی جدیدی که از مهدی زاره اشکزری در شبکه‌های مجازی منتشر شده، کبودی‌ها و آثار شکنجه بر بدنش مشهوده. مهدی در این ویدیو خطاب به سفیر ایتالیا میگه ببینید با من چه کردن. پیکر مهدی زاره اشکزری دوشنبه 12 دی ماه در اشکزر یزد به خاک سپرده شد. به همین مناسبت دانشجویان دانشگاه بولونیا هم دیشب در این دانشگاه تجمعی برگزار کردند. علی جنابان دوست مهدی زاره اشکزری از بولونیا ایتالیا به ما پیوسته. آقای جنابان، متاسفم به خاطر اتفاقی که برای دوستتون افتاد. یکم بیشتر در مورد او بگید، چه شد که رفت به ایران و اتفاقاتی که براش افتاد؟ به نام زن، زندگی، آزادی، عرض ادب و احترام دارم خدمت شما و همکارانتون و درود میفرستم به همه هموطنانم و به احترامشون تمام قد میایستم و کلاه از سر برمی‌دارم به خاطر مقاومتشون و فریاد آزادی خواهیشون. من حداقل و خیلی از دوستانم از شب نگذشته پیش از سال 9 میلادی با خبر شدیم که مهدی دوستمون به دست رژیم اشغالگر جمهوری اسلامی کشته شد. من همون لحظه پستی رو نوشتم و پیگیر شدم که چه اتفاق افتاد و روز بعد متوجه شدیم که مهدی در اعتراضات شرکت کرده، مثل همه ایرانیانی که امروز دارن در اعتراضات شرکت میکنن برای حق اولیه انسانیشون، آزادی، و دستگیر شده و در زندان به شکل وحشتناکی شکنجه شده و بلافاصله بعد از آزادی از زندان به کما رفته، به بیمارستان رفته و 20 روز بعد از کما متاسفانه ما دیدیم. متاسفم آقای جنابان. مقامات جمهوری اسلامی آیا توضیحی دادن که چه اتفاقی افتاد و چطوری آقای اشکزری جانش رو از دست داده؟ خیلی بعید میدونم که توضیح درست و واقعی از این مقامات به قول شما به گوش ما برسه. ما جز دروغ که چیزی ندیدیم و فکر میکنم که نبایدم توقع راستی از این جماعت داشته باشیم. ما دیگه حداقل از طریق مقامات ایتالیایی چی؟ سفارت ایتالیا در تهران های اقداماتی انجام شده؟ ببینید در 2 روز گذشته از دیروز تا به امروز تمام مجلات، روزنامه ها و تلویزیون های ایتالیا در این مورد صحبت کردن. من خودم با شبکه های مختلفی گفتگو داشتم، دوستانم همینطور. دیروز مراسمی گرفتیم برای مهدی در روبروی دانشگاه داروسازی دانشگاه بولونیا. میدونید که دانشگاه بولونیا و شهر بولونیا بسیار شهر مهمی است در ایتالیا و حتی اروپا و سابقه مبارزات داره.
رئیس دانشگاه صحبت کردن، رئیس دانشکده صحبت کردن، از بقیه مقامات داریم میخوایم، با بچه‌ها تلاش میکنیم این صدا خاموش نشه و ای کاش ما زودتر میدونستیم، ای کاش از روزی که دستگیر شده بود میدونستیم. همچین اتفاق برای آقای پاتریک زکی، یک دانشجوی مصری که در ایتالیا علوم سیاسی خونده بود افتاد و خبردار شدن. دانشجویان بولونیا انقدر اعتراض کردن تا پاتریک رو آزاد کردن. پاتریک الان آزاده و ای کاش ما میدونستیم. من از همه مردم ایران، همه عزیزان داغدار، همه عزیزان خانواده ها، من جای اونها نیستم، میدونم شرایطشون سخته، میدونم تو بدترین شرایط تعذیر، تهدید و شکنجه هستن، زیر فشار هستن، واقعا نمیتونم خودمو جای اونها بذارم، ولی باور کنید نباید به حرف این جماعت گوش داد. اینها جز دروغ چیزی به ما نمیگن. اینها ما رو در سکوت نگه میدارن که از سکوت ما مثل همه این 44 سال سوء استفاده بکنن و ما رو به قهقرا ببرن با این سکوت. ما باید اعتراض کنیم. من شنیدم بیش از 30,000 نفر در زندانهای ایران هستن. نگاه کنید شما، 30,000 نفر معترض در زندان هستن. اینها 30,000 پدر، 30,000 مادر، امیدوارم که همشون در قید حیات باشن، 30,000 خواهر و برادر دارن و بیش از 30,000 دوست دارن و بیش از 30,000 هم محله‌ای دارن. این خودش یک هزینه به دست این سیستم و ما نباید بذاریم این هزینه به اینها وارد نشه و بعد هر روز هزینه رو بیشتر کنیم و فشار رو بیشتر کنیم و تنها راه ما همینه. هر کس هر چقدر که میتونه باید یک فشاری بیشتر وارد بکنه. پیروزی مسلماً با ماست. ببینید من یه چیزی برای شما بگم، خارج از بحث نیست، چون که مهدی از این دست آدم‌ها بود. مهدی فوق‌العاده پسر مهربان، واقعاً مهمان نواز. من در روزهای اولی که این بچه‌ها اومده بودن رفت همراهشون بودم تا مراحل اقامت گرفتن رو و خیلی اتفاق افتاد و جایی که باید برن نمیدونم بیمه و اینا رو دنبال کنیم با هم و از همون روز دیدم این آدم چقدر بشاشه، چقدر پر از زندگیه، مثل همه عزیزان ما. اصلا این انقلاب به قول یکی از دوستانم سنم انقلاب زیبایی هاست و اینها دشمن زیبایی هستند و این بچه ما رو به خونش دعوت کرد. چند بار من اونجا غذا خوردم، حتی زمانی که به خاطر مشکلات مالی در پیتزا فروشی کار میکرد و فوق‌العاده آدم اینتلیجنتی بود، باهوشی بود، خیلی زود کار رو یاد گرفت و پیتزایول شد که کار خیلی ساده نیست، اون هم در ایتالیا و اونجا این مغازه درش رو همه باز بود با یک لبخند گشاده در عین اینکه در پی تحصیلش هم بود و خب میدونین که متاسفانه مادرش سرطان داشت و ایشون فوت شدن و مهدی به خاطر پدرش و برادر کوچکش به ایران بازگشت تا به اونها کمک بکنه و خب وقتی همچنان که امروز ایران مردم بعد از فکر میکنم بیش از 120 سال تلاش برای آزادی و مخصوصا این 44 سال تلاش برای آزادی و مخصوصا بیش از این 100 روز برای آزادی، وقتی که اینجا زندگی میکنن میبینید که آزادی خیلی آن چیز بزرگ و به دست نیافتنی هم نیست. چرا ما نداشته باشیم؟ چرا ما نتونیم با مشروبمون به راحتی در خیابونها راه بریم، دستش رو بگیریم، ببوسیمش، اونجوری که دوست داریم فکر کنیم، اونجوری که دوست داریم حرف بزنیم؟ من چند سال اینجا زندگی میکنم، فیلم میسازم، پرفورمنس اجرا میکنم و کسی نمیتونه من بیاد بگه که نباید فکر کنی، نباید حرف بزنی و نباید فکرتو بلند بگی. من به این سیستم هم اعتراض کردم. فیلم آخرم در مورد اصلا نقدی است بر ایتالیا و هیچ مشکلی نداره. ما همینو میخوایم، چون دولت باید به ما خدمت کنه. ما که نباید به دولت خدمت کنیم. دولت از قبل ما به وجود میاد، ما که دولت که ما رو به وجود نیاورده، پس دولت وقتی ما نمیخوایم باید نمیخوایمش باید ممنونم. پس بنابراین من از همه مردم ایران به عنوان یک ایرانی که دورم از وطنم، از همه خانواده ها میخوام سکوت نکنیم، بذاریم برسیم به اون چیزی که داریم براش تلاش میکنیم. مسلما میرسیم. مسلما من مطمئنم، من به نظرم همه دیگه مطمئنیم. یک اتفاقی که جمهوری اسلامی ندونسته به ما داده، البته ما رو یه عمری دور نگه داشتن. گاهی وقتا میگم که دم آقای بختیار گرم که آقای خمینی رو هواپیماشو نزد که این بند و بساط خرافه و جهل همه تموم شد بره پی کارش. 44 سال بالاخره هزینه داریم، هزینه سنگین، جون‌های بی بازگشت. ولی ما زمانی که اومده بودیم ایتالیا در اون پشت
سفارت برای ویزا بچه‌ها میگفتن آقا رفتید ایران با این ایرانی‌ها حواستون باشه نگردید، خودشون هم ایرانی بودن، این سیستم یادمون داده بود. ولی الان در این بیش از 100 روز نمیدید ما چقدر به هم نزدیک شدیم و هر روز به این درد مشترک ما نزدیک میشیم، هر روز به این فریاد آزادی که به گلومونه به سینه‌مونه، واقعا شب‌ها خواب راحت نداریم، روزها همینطور، ولی همدیگه رو میبینیم، در آغوش میگیریم و ما به هم نزدیک بشیم و پیروزیمون نزدیکه و اینها از هم دور میشن و از بین میرن. علی جنابان، دوست مهدی زاره اشکزری از بولونیا ایتالیا، ممنونم از شما. مراسم تجلیل از پله در شهر سانتوس برزیل همچنان در جریان. پله در 82 سالگی و بعد از یک دوره بیماری در شهر سائو پائولو درگذشت. همکارم رضا محدث از محل برگزاری مراسم خاکسپاری پله در شهر سانتوس برزیل با ماست. اگر ارتباطمون برقرار شده باشه رضا، دیگه آخرین ساعت‌های فرصت برزیلی‌ها برای ودا با اوست. فرداد باید بهت بگم که همین ساعتی پیش ودا با اسطوره فوتبال دنیا و برزیل، مروارید سیاه فوتبال جهان به پایان رسید و او در این ساختمانی که پشت سر من می‌بینید، بلندترین قبرستان عمودی جهان، قبرستان 10 طبقه که در کتاب رکوردهای گینس هم ثبت شده، آرام گرفت و در مقبره‌ای در طبقه 9 اون او را در حقیقت به نوعی میتونیم بگیم به خاک سپردند و او ودا کردند باهاش. اگر موافق باشی یه مروری بکنیم امروز چه اتفاقاتی افتاد. از صبح امروز همچنان ما ساعت 5 صبح که اومدیم اینجا در شهر سانتوس، از سائو پائولو که اومدیم اینجا، الان ساعت 6 و 16 دقیقه بعد از ظهر به وقت سانتوس برزیل. عرض کنم خدمتتون همون موقع هم مردم صف بسته بودن، داشتن همچنان میرفتن وارد ورزشگاه میشدن. دیروز در برنامه تو هم پخش کردی و دیدیم که مردم میومدن ادای احترام میکردن به پیکر پله اونجا و آخرین خداحافظی یا ودا رو میکردن. باشگاه سانتوس اعلام کرده که در طی این 24 ساعت، یعنی از 10 صبح روز دوشنبه تا 10 صبح روز سه‌شنبه که امروز باشه، 230,000 نفر از مردم اومدن در صف ایستادن، ساعت‌ها در صف ایستادن و رفتن با اسطوره فوتبال این کشور و مرد پادشاه فوتبال برزیل خداحافظی کردن، به او ادای احترام کردن. بارزترین چهره امروز کسی نبود جز لولا دا سیلوا، رئیس جمهور برزیل، که همین یک شنبه گذشته مراسم تحلیفش برگزار شد و امروز در اولین مراسم رسمی بعد از تحلیف به همراه همسرش اومد در وسط زمین چمن ورزشگاه سانتوس با همسر پله، با دختر پله دیدار کرد، با اونها گفتگو کرد، با اونها ادای احترام کرد و اونجا رو که ترک کرد تابوت پله رو گذاشتن روی ماشین آتش نشانی. بله درست، ماشین آتش نشانی یک سنت دیرینه است ظاهرا اینجا در برزیل. اسطوره ها و مفاخرشون رو روی ماشین آتش نشانی میگذارند و تشییع میکنند. تمام خیابان های شهر سانتوس مملو بود از مردم، مشتاقان، علاقمندان به پله. او رو در تمام شهر گردوندن، بردن مقابل منزل مادر پله. او هم دیروز هم در برنامه گفتم 100 سال عمر کرده، همچنان هم زنده است و البته حال نامساعد داره. بردن مقابل منزل او. بسیاری از هواداران هم مقابل منزل مادر پله مستقر شده بودن، اونجا از اونجا عبور کرد و بالاخره خودشون رو رسوندن اینجا در این آرامگاهی که می‌بینی، آرامستان بگم، قبرستان بگم، و به هر حال من خودم هم چنین ساختمانی رو ندیده بودم. به صورت در حقیقت در دیوار این مقبره ها در دیوار تعبیه شده و در طبقه 9 مشرف به ورزشگاه سانتوس. از طبقه 9 که پله اونجا در آرام گرفته میتونه دیده میشه در حقیقت مرکز زمین ورزشگاه سانتوس، جایی که سالهای سال اونجا بازی کرد و خاطره آفرید و تبدیل به اسطوره شد. ممنونم از تو همکارم رضا محدث از محل برگزاری مراسم خاکسپاری پله در شهر سانتوس برزیل. ساعتی بعد از اینکه وزیر خارجه آمریکا گفت توافق هسته‌ای با ایران قابل احیا نیست، نخست وزیر اسرائیل امضای این توافق را همچنان محتمل دونسته. نتانیاهو به اعضای کابینه دولت تازه اسرائیل گفته تلاش‌ها برای جلوگیری از هر گونه توافق هسته‌ای بین قدرت‌های غربی و جمهوری اسلامی رو تشدید می‌کنه. نتانیاهو قبلا هم بارها مخالفتش با احیای توافق برجام رو اعلام کرده بود. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته با جزئیات بیشتر. آرش. مطبوعات میگن یک در واقع مکالمه تلفنی برقرار شده دیروز بین انتونی بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا و الی کوهن وزیر امور خارجه اسرائیل. در این مکالمه تلفنی در مورد تعداد زیادی از مسائلی که مورد بحث
بین سیاستمداران آمریکایی و اسرائیلی صحبت شده است، اما به نظر میاد مهمترینش این باشد که آقای بلینکن به همتای اسرائیلیش گفته است از نظر پرزیدنت بایدن دیگه برجام دیگه قابل احیا نخواهد بود و یک توافقی است که از دست رفته است و این به نظر میاد که پایان کار برجام باشه که بالاخره در تابوت که مدتی بود ولی کاملا بخوان در قبل بذارن پایین روش خاک بریزن. به نظر میاد که شروع شده است. آقای بلینکن به همتای اسرائیلیش گفته است که ایالات متحده فشار رو بر جمهوری اسلامی بیشتر خواهد کرد و کارشناسان و مطبوعات آمریکایی میگویند بخشی از این از طریق صحبت کردن و لابی کردن با بقیه متحدین ایالات متحده مخصوصا در اروپا خواهد بود. به اروپایی ها خواهند گفت آمریکایی ها که الان وقت این رسیده است که پرونده اتمی ایران رو احتمالاً از شورای حکام ببرن به شورای امنیت سازمان ملل متحد. میدونید که فردا قطعنامه‌ای که به اسم قطعنامه 2231 معروف هست که در اون موقع که برجام امضا شده بود در واقع وصل شده بود به این توافق، میگوید که اگر طرفین در واقع این توافق رو رعایت نکنن یک مکانیسم ماشه وجود دارد و این مکانیسم ماشه رو میخواهد آقای بایدن از اروپایی‌ها که هرچه زودتر به کار بیاندازند. آرش تا اونجا هستی خبری بی ارتباط البته با این داستان نتانیاهو، میدونم که پشت سر تو الان قوقایی در جریان در کنگره آمریکا، تصاویر زنده رو هم داریم پخش میکنیم. آقای مکارتی نتونست رأی کافی رو بیاره. فکر میکنم این اولین باره در 100 سال گذشته که وضعیت همچین شکلی شده برای رئیس مجلس نمایندگان. فردا رأی دوم رو هم باخت آقای مکارتی. به نظر میاد الان دارن سعی میکنن که به توافق برسن در بین خودشون جمهوری خوان که آیا رأی سوم هم وجود خواهد داشت. الان مجلس نمایندگان آمریکا بدون رئیس هست و تا وقتی رئیس مجلس نمایندگان منصوب نشه اصلا کنگره رسمیت نخواهد یافت، مراسم تحلیف صورت نخواهد گرفت، هیچ رأیگیری انجام نخواهد شد، حتی سنا هم تعطیل میشه تا وقتی که رئیس مجلس نمایندگان انتخاب نشه. آقای مکارتی رأی دوم رو هم باخت. رأی اول رو با 19 اختلاف، رأی دوم رو با 19 اختلاف. 19 جمهوری خواه به جیم جوردن رأی دادن، نماینده جمهوری خواه از ایالت اوهایو که با آقای دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا نزدیک است، ولی هنوز بدنه جمهوری خواهان راضی نشده است که اسم کوین مکارتی رو پایین بیاره و احتمالاً جیم جوردن رو بالا ببره. در کنار اون این داستان همونجور که تو گفتی درسته 100 سال همچین اتفاقی نیفتاده است، اما الان ما احتمال داره برای اولین بار در تاریخ آمریکا شاهد بشیم که این 5 نماینده‌ای که دست راستی هستن و میگویند به مکارتی رأی نخواهند داد، احتمال داره گفته شده است که ممکنه 5 تا رأیشون رو به حکیم جفریز نماینده حزب دموکرات بدهند. ایشون 213 رأی داره، 5 رأی احتیاج داره به 218 برسه. این 5 رأی اگر از جمهوری خواه انتقال پیدا کنه برای اولین بار در تاریخ آمریکا حزب اقلیت رئیس مجلس نمایندگان رو تعیین خواهد کرد. با این حال نمایندگان خونه نخواهند رفت تا وقتی که رئیس مجلس نمایندگان انتخاب نشه. اونها اینجا خواهند بود، رأیگیری خواهند کرد، ما هم اینجا خواهیم بود، رأیگیری اونها رو تعقیب خواهیم کرد. ممنونم از تو آرش علایی. همونطور که آرش گفت آرش اونجا خواهد بود، ما هم دنبال خواهیم کرد. به محضی که نتیجه مشخص بشه شما رو هم در جریان قرار میدیم. حالا که حرف از کنگره شد اجازه بدید این بخش از برنامه 24 رو هم با تصاویر زنده از کنگره آمریکا به پایان ببریم.